به نام خداوند جان و خرد. درود گرم جوشان ما را بپذیرید، همزبانان همزمان دور و نزدیک، هواداران کلام ناب فارسی دری تاجدی. اینک آمدیم به گفتار 32 شاهنامه بیزوال حکیم ابوالقاسم فردوسی. داستان رفتن ایرج نزد برادران. یکی نامه بنوشت شاه زمین، به خاور خدای و به سالار چین. سری نامه کرد آفرین خدای، کجا خسته باشد همیشه بجای. چنین گفت که این نامه پندمند، به نزد دو خورشید گشته بلند. دو سنگی دو جنگی دو شاخ زمین، یکی شاخ خاور یکی شاخ چین. از آن کس که هر گونه دید او جهان، شده آشکارا برو برنهان. گراینده تیغ و گرز گران، فروزنده نامدار افسران. نماینده شب به روز سپید، کشاینده گنج بیم و امید. همه رنجها گشته آسان بروی، بدو روشنی اندر آورده روی. نخواهم همه خویشتن را کلاه، نه آگنده گنج و نه تخت و نه گاه. سه فرزند را خواهم آرام و ناز، از آن پس که بودیم رنجی دراز. برادر کزو بود دل تان به درد، اگرچه نزد بر کسی باد سرد. دوان آمد از بحر آزارتان، همان آرزومند دیدارتان. بیفکند شاهی شما را گزید، چنان کز ره نامداران سزید. ز تخت اندر آمد بزین برنشست، بدین سان میان بندگی را ببست. بدان کو بسال از شما کهتر است، به مهر و نوازیدن اندر خور است. گرامیش دارید و نوشه خورید، چو پروردم تن پرورید. چو از بودنش بگذرد روز چند، فرستید نزدی منش ارجمند. نخواندند برنامه بر او مهر شای، از ایوانش ایرج گزین کرده راه. بشد با تن چند برنا و پیر، چنان چون بود راه را ناگزیر. چو تنگ اندر آمد به نزدیکشان، نبود آگه از راه تاریکشان. نظیره شدندش به آیین خویش، سپه سر به سر باز بردند پیش. چو دیدند روی برادر به مهر، یکی تازه تر برگشادند چهر. دو پرخاشجو با یکی نیک خوی، گرفتند پرسش نه بر آرزوی. دو دل پر ز کین یکی دل به جای، برفتند هر سه به پرده سرای. به ایرج نگه کرد یکسر سپاه، که او بود سزاوار تخت و کلاه. به آرامشان شد دل از مهر اوی، دل از مهر و دیده پر از چهر اوی. سپاهی پراکنده شد جفت جفت، همان نام ایرج بودند در نهفت. که اینت سزاوار شاهنشهی، جز این را مبادا کلاهی مهی. به لشکر نگه کرد سلم از کران، سرش گشت زان کار لشکر گران. به خرگه در آمد دلی پر ز کین، جگر پر ز خون ابروان پر ز چین. سراپرده پرداخت از انجمن، خود و تو بنشست با رایزن. سخن شد پژوهیده از هر دره، ز شاهی و تاج و ز هر کشوره. و تور از میان سخن سلم گفت، که یک سپاه از چی گشتند جفت. به هنگامه بازگشتن ز راه، همانا نکردی به لشکر نگاه. که چندان کجا راه بگذاشتند، یکی چشم ز ایرج بر نداشتند. سپاهی دو شاه از نظیرش شدند، دیگر بود و دیگر ز باز آمدن. همه از چاره تدبیر کردش بسی، بدان تا بدو بنگرد هر کسی. ببیند این فر و اورند اوی، به دل برگزینند پیوند اوی.
از ایرج دلی من همه تیره بود، بر اندیشه ها برفزود. سپاهی دو کشور چو کردم نگاه، از این پس جز او را نخواهند شاه. اگر بیخی او نگسلانی ز جای، ز تختی بلند افتی زیر پای. بر این گونه از جای برخاستند، همه شب همه چاره آراستند. کشته شدن ایرج به دست برادران. چو برداشت پرده ز پیش آفتاب، سپیده برآمد بپالود خواب. دو بیهوده را دل بر این کار گرم، که دیده بشویند هر دو ز شرم. برفتند هر دو گرازان ز جای، نهادند سر سوی پرده سرای. چو از خیمه ایرج بره بنگرید، پر از مهر دل پیش ایشان دوید. برفتند و با او به خیمه درون، سخن بیشتر بر چرا رفت چون. بدو گفت تور ار تو از ما کهی، چرا برنهادی کلاه مهی. تو را باید ایران و تخت مهان، مرا بر دری ترک بستم میان. برادر که مهتر به خاور برنج، به سر بر تو را افسر و زیر گنج. چنین بخشش که از جهان جوی کرد، همه سوی کهتر پسر روی کرد. چو از تور بشنید ایرج سخن، یکی پاکتر پاسخ افکنده بون. چو از تور بشنید ایرج سخن، یکی پاکتر پاسخ افکنده بون. بدو گفت که مهتری نامجوی، اگر کام دل خواهی آرام جوی. نه تاجی کیی خواهم اکنون نگاه، نه نامی بزرگی نه ایران سپاه. من ایران نخواهم نه خاور نه چین، نه شاهی نه گسترده روی زمین. بزرگی که فرجام او تیرگیست، بدان برتری بر بباید گریست. سپهری بلند ار کشد زین تو، سرانجام خویشت است بالین تو. مرا تخت ایران اگر بود زیر، کنون گشتم از تاج و از تخت سیر. سپردم شما را کلاه و نگین، مدارید با من شما نیز کین. مرا با شما نیست جنگ و نبرد، نباید به من هیچ دل رنجه کرد. زمانه نخواهم به آزارتان، وگر دور مانم ز دیدارتان. جز از کهترین نیست آیین من، نباشد بجز مردمی دین من. چو بشنید تور این همه سر به سر، به گفتارش اندر نیاورد سر. نیامدش گفتار ایرج پسند، نه نیز آشتی نزد او ارجمند. ز کرسی به خشم اندر آورد پای، همه گفت و برخاست هزمان ز جای. یکایک برآمد ز جای نشست، گرفت آن گران کرسی زر به دست. بزد بر سری خسرو تاجدار، از او خواست ایرج به جان زینهار. نیایدت گفت هیچ ترس از خدای، نه شرم از پدر خود همین است رای. مکوش مرا کت سرانجام کار، بگیرد به خون منت روزگار. مکن خویشتن را ز مردم کشان، کز این پس نیابی خود از من نشان. پسندی و هم داستانی کنی، که جان داری و جان ستانی کنی. میازار موری که دانه کش است، که جان دارد و جان شیرین خوش است. بسنده کنم زین جهان گوشه، با کوشش فراز آورم توشه. به خون برادر چه بندی کمر، چه سوزی دلی پیر گشته پدر. جهان خواستی یافتی خون مریز، مکن با جهاندار یزدان ستیز. سخن چند بشنید و پاسخ نداد،
دلش بود پرخشم و سر پرزگار. یکی خنجر از موزه بیرون کشید، سراپای او چادری خون کشید. بدان تیز زهرآبگون خنجرش، همه کرد چاک آن کیانی برش. فرود آمد از پای سروی سهی، گسیستی آن کمرگاه شاهنشهی. دوای خون ببر آن چهره ارغوان، شد آن نامور شهریاری جوان. سری تاجور از تنی پیلوار، به خنجر جدا کرد و برگشت کار. جهانا بپروردیش در کنار، وزان پس ندادی به جان زینهار. نهانی ندانم تو را دوست کیست، بدین آشکارت بباید گریست. تو نیز ای بخیره خریف گشته مرد، ز بحر جهان دل پر از داغ و درد. چو شاهان به کینه کشی خیر و خیر، از این دو ستمگاره اندازه گیر. بیاگند مغزش به مشک و عبیر، فرستاد نزد جهان بخش پیر. چنین گفت کاینک سر آن بناز، که تاج نیاکان بدو گشت باز. کنون خواه تاجش ده و خواه تخت، شد آن سایه گستر کیانی درخت. برفتند باز آن دو بیداد شوم، یکی سوی چین شد یکی سوی روم.